سلام بچه ها، شلا حالتون خوب باشه. در راستای کاری که داشتیم واسه امتحان نهایی میکردیم و به بهانه امتحان نهایی گفتیم یه خوردم حرکت کنکوری بزنیم، چند تا موضوع مهم دیگه توی کتاب کاره، بعدم میریم توی کتاب درسی. از همین امروزم تو کانال زبان کنکور، تو کانال خودمون، کانال اصلیه دیگه، هرچی دیتا بذارم ظرف امروز دوشنبه، سه شنبه و چهارشنبه در راستای امتحان نهاییتونه. دو سه تا فیلم ضبط شده، مدل خوندن، همه اینها رو اونجا خواهم گفت که مکمل این کلاسمون باشه. پس این دو سه روز تلگرام حتما چک کنید، همتون توی اون کانال باشین، کانال زبان کنکور، تا به نتیجه خوب برسیم تو امتحان. و خب کار کنکورمون هم که با امتحان ازش کمک بگیریم. رنگامونم درست کنیم، این خوبه، اینم خوبه، اینم یه مارکه دیگه بذاریم. یکی از چیزایی که به احتمال 99% توی امتحانتون سوال میاد ازش حتما، تمرین صفحه 35 بچه ها. این امتحانیه به احتمال 100%. اگر امتحانتون استاندارد باشه، مسخره بازی توش در نیارن که بعید امسال بخوان مسخره بازی در بیارن، این تیپ سوال رو حتما میبینید. میگه کامباین یعنی ترکیب کنید، یکی کنید. The following sentences، جملات زیر رو ترکیب کنید، یکی کنید. Use، استفاده کنید. An appropriate چی میشد؟ میشه مناسب، یه لغت کنکوری خوب خودش. An appropriate relative pronouns، یه ضمیر موصولی، ضمیر موصولی ها اینا بودن دیگه، who و whom و which. اینجا اصلا کتاب 10 تا مطرح نکرده، چون اگر 10 تا مطرح کنه همشون با that انجام میشه. ساختار قصه یادتونه؟ ما یه جمله اصلی داشتیم، اینو تو جزوه‌تون هم کشیدین ها، تو دل این جمله اصلیه یه جمله وصفی داشتیم، واوشو درست کنم، که این جمله وصفیه باید بشینه بغل اون اسمه، کنار اون اسمه، بعد اون اسمه، دقیقا بعدش برای شماها که میخواد در موردش توصیفی رو بیاره. یعنی در واقع جمله اصلی تو اوسط قاچ میخوره، جمله وصفی میاد تو دلش میشینه، سر این جمله وصفی هم حالا یا هو یا هوم یا ویچ. خوب دقت کن مراحل کار رو تو امتحان نهاییت بدون، فکر کنم این یه دو نمره‌ای داشته باشه تو امتحان. جملاتی که به تو داده، جمله دومیا، جمله دومیا اینا، جمله دومیا یکی از کلمات جمله اول رو توضیح داده. یعنی چی؟ یعنی قرار این سبزا بشن جمله وصفیمون. اینا که سبز کردم قراره بشه جمله وصفی، یعنی قراره جمله اصلی رو قاچ بده بره توش. مهم اینه که تو حواست باشه جمله رو از کجا باید قاچ بدی، باز کنی لای جمله رو، که این جمله وصفیت دقیق همون جایی که باید بغل اون اسم مورد وصفت بشینه. رو این حساب تو باید جمله دومی رو بخونی ببینی در مورد چی توضیح میده، اون کلمه رو مشخص کن.
حالا اینجا گفته آی ساو د من، مردی رو یا اون مرده رو دیدم. د من لیوز نکست دور، اونی که خونه بغلی زندگی میکنه. اون کلمه ها رو تو این جمله باید پیدا کنی. الان جمله وصفیت داره در مورد این توضیح میده، در مورد د من. خب پس قاچ زدنمون خیلی راحت شد که میشه I saw the man. اصلا قاچی نمیخواد بزنیم، کافیه نقطه رو برداریم. حالا باید از اون جمله خود اون اسمه یا ضمیری که به اون اسمه برمیگرده، یه موقع خود اون اسمه اونوره، یه موقع جاش ضمیره، حذف بشه. پس چی شد؟ گام اول پیدا کردن محل چسبوندنمونه که کجا باید بچسبونیم. گام دوم حذف کردن خود اون اسمه یا ضمیر معادلشه از جمله سبزامون، از جمله وصفیامون. یعنی الان باید دمن رو حذف کنیم. خب این انسانه، واسه انسان یا هو یا هوم. منتها نقش چی داره؟ یادتونه بر اساس نقش تعیین میکردیم چی باید به کار ببریم. این الان اینجا نقش فاعل رو داشته دیگه تو جمله وصفی. انسان فاعل یا هو بود یا دت. پس اینجا چی میذاریم؟ هو. بقیه جمله وصفیمونم مینویسیم. lives next door. معنیش هم اینجوری میشه. من دیدم اون مرده رو که خونه بغلی زندگی میکنه. مراحل کار رو یه بار رو تخته واسهتون بنویسم. تبدیل دو جمله به یک جمله، در واقع جمله وصفی ساختن. مراحلش اینا بود. یک، خوب دقت کن، تعیین کنیم جمله وصفی در مورد کدام اسم از جمله اصلی توضیح می دهد. این گام اول که مثلا الان اینجا تعیین کردیم این جمله، جمله وصفی، جمله سبزه، در مورد دمن توضیح میده. اول باید اینو مشخص کنیم. دو، قاچ زدن جمله اصلی از بعد آن اسم. کدوم اسم؟ اونی که جمله وصفی در موردش توضیح میده. حالا ممکنه این اسم ته جمله باشه، دیگه قاچ زدنی نداریم، فقط نقطه رو برمیداریم. یه موقع ممکنه اول وسط جمله باشه، اونجوری دیگه باید قاچ بزنی جمله اصلی تو، چون این باید بیاد تو دل این. ببین جمله وصفی بعضی وقتا ته، ولی جای عمومیش تو دل وسط جمله اصلیه. حذف کردن آن
اسم، هی میگم آن، منظورمون اسم است که میخوایم وصفش کنیم. حذف کردن آن اسم. حالا یا اسم، ای بابا، یا اسم یا ضمیر معادلش. یه موقع خود اسم تو جمله وصفی نیست، ضمیرش اومده، باید اونو حذف کن. از، این ازش رو خیلی دقت کنید، از کجا؟ از جمله وصفی. منظورم چیه؟ ببین الان این دمنه اینجا بود، اینجام بود، از جمله وصفی حذفش کردم. ما چیزی از جمله اصلیمون کم نمی کنیم، جمله اصلی اصل کاره، دست بهش نمی زنیم، فقط یه قاچ می خوره. بقیه تغییرات همه رو جمله وصفی اعمال میشه. و گام چهارم، انتخاب ضمیر موصولی مناسب برای ابتدای جمله وصفی، که چه ضمیر موصولی باید بذاریم سر اون. این کار باید بر اساس نقش اسم حذف شده انجام بدیم. خیلی مهمه ها، همه کنکور تو همینه، کنکوری قصه همین پرانتز است. یعنی چی بر اساس نقش اسم حذف شده؟ باید ببینی اون کلمه که حذفش کردیم از جمله وصفی تو جمله وصفی چه نقشی داشته، نقشش تو اون جمله حذف شده، که خب این سه تا حالت دیگه، سه تا حالت. توی هیچ کتاب جزوه اینجوری الگوریتم نمیگن، قشنگ یاد بگیر. اگر اون اسمه آدم بود، اونی که حذف کردیم آدم بود و فاعل بود، بذار یه کمی برتر بنویسم، آدم بود و فاعل بود، یعنی تو جمله وصفی نقش نهاد و فاعل رو داشت. خب اون موقع چی استفاده میکنی؟ هو. استاد شما تو جزوه دت هم گفته بودین. آره، ولی تو امتحانت عموما دت رو نمیاره، چون دت رو بیاره بازی لوس میشه، دت جای همشون میشین. اگر این بابا، اسمه که داری حذف میکنی، آدم بود ولی مفعول بود، یعنی تو جمله وصفیت نقش مفعولو داشت، آها، اون موقع هم هوم اوکیه هم هو اوکیه. استاد جفتشو بنویسیم؟ میتونی جفتشو بنویسی، میتونی اگر مفعول بود یه حرکت حرفه‌ای بزنی، یه کار زرنگی بکنی. چی کار؟ اینجوریش کنی، هو رو بنویسی، امو بذاری تو پرانتز، کلی هم خوشش میاد اونی که میخواد تصحیح کنه. یعنی به جای اینکه هم هوم بنویسی هم هو، هو رو بنویسی، امش تو پرانتز، تو حالت مفعولی. تو حالت فاعلی هوم نداری ما، تو جزوه گفتم اینا رو بهت. ببین همون حرفای جزوه است، داریم امتحانیش میکنیم. اگرم که این بابا اصلا غیر آدم بود، که کار ساده است،
ویچ و تمام. استاد فاعلی مفعولیش چی؟ باز اینو بهت گفته بودم، برای غیر انسان دیگه خیلی اهمیت قائل نمیشن که فاعلی مفعولیشو سوا کنن. این کل بازیه. تعیین کنیم جمله وصفی در مورد کدام اسم از جمله اصلی توضیح میدهد. قاچ زدن جمله اصلی از بعد آن اسم. کدوم اسمه؟ اونی که این داره در موردش توضیح میده. حذف کردن آن اسم از جمله وصفی، یعنی اون اسمی که داریم در موردش توضیح میدیم تو جمله وصفیت، نه جمله اصلی، از جمله وصفیت حذفش میکنی. حالا یا خود اون اسم رو یا ضمیری که معادل اون اسم است. الان تو اولی اسم بود، جلوتر خواهید دید ضمیره. انتخاب ضمیر موصولی مناسب برای ابتدای جمله وصفی که این انتخاب بر اساس چیه؟ نقش اون اسم یا ضمیر حذف شده در جمله وصفی. نقش اون اسم یا ضمیری که حذف شده، یعنی نقش اون توی جمله وصفی. الان ببین دقیقا تو این همین کار کردم. مراحل رو ببین. یک، تعیین کردم در مورد این دمن توضیح میده. جمله رو بغل این قاچ زدم، اومدم توی این جمله دمن رو حذف کردم چون توضیح در مورد اونه. حذفش کردم، ضمیر موصولی مناسب بعد میذاشتم، بین هو و هوم و ویچ بعد انتخاب میکردم، دیدم که این بابا آدم است و تو این جمله وصفی نقش فاعل رو داره، آدمه و نقش فاعل رو تو جمله وصفی داره اون اسم حذف شده، پس باید براش هو میذاشتم و تمام، ساخته شد. سوال تا اینجا؟ نه، سوالی نیست. تو این یکی بلند بلند فکر میکنم ببین چی کار میکنیم. داره میگه The mechanic had an accident. He is very skillful. خب معلومه داره در مورد The mechanic توضیح میده. ها، پس فکر نکنی همیشه باید اینو بچسبونی ته اونا. الان دقیقا باید جملهمو از اینجا قاچ بزنم، جملهمو باید از بغل این اسم قاچ بزنم و کل این بابا حالا با تغییر مغییراش بیاد اینجا بشینه. قاچ زدن، این هاشی مرحله‌ای که نوشتیم، قاچ زدن جمله وصفی از بعد آن اسم، یعنی اینو بعد از بغل این اسمه که میخوام در موردش توضیح بدم قاچ بزنم، اینو بیام بذارم تو دلش. منتها باید تو این اسم یا ضمیری که به این برمیگرده را حذف کنم. خب کی الان به این برمیگرده؟ ماشاءالله خود همین هیه. حقیقت میخوره. حالا باید جای این ضمیر موصولی مناسب بذارم سر جمله. این هیه چه نقشی تو این جمله وصفی داره؟ باری که الان نهاد فاعل قبل از فعل نشسته، نهاد فاعل. واسه تعیین فاعل و فعل بهت گفتم گروه اسمی که قبل از فعل بشینه عموما فاعلشه، نهادشه، صاحبشه. اونی که بعد فعل بشینه مفعولشه. پس این الان فاعله. ها، پس ضمیر موصولی مناسبم آدم فاعل، یعنی هو. پس اینجوری میشه The mechanic who حالا اینو باید بذارم دیگه، قاچ زدم اینجا رو. Who is very skillful. حالا بقیه جملم had an
اکسلنت. یعنی جمله وصفی که قاچ زدم اینا هاشش الان اومد تو دل این جمله نشست، اینجا نشست. حالا تو بالایی از قضا اسم مورد بحثمون ته بود، ته جمله اول بود، اینو ته نشست. تو به این کار نداشته باش که ته سر وسطه، هر جایی اون اسم مورد بحث رو دیدی باید جمله رو بغل اون قاچ بزنی تو امتحانه. این دو نمره داره تو امتحانه، خوب دقت کنی یاد بگیری. دارم آروم آروم توضیح میدم که جا بیفته، چون واقعا تشریحی کاریه. بعضیا تستشو گر رو گر میزنن اما تو تشریحی شاید بلنگن، حیفه. قشنگ یاد بگیریم که جا بیفته. خب بیا. We bought some books. Our teacher suggested them. معلممون اونها رو توصیه کرده بود. او پس در مورد همین سام بوکسه. پس باز باید جملمو از همین ته قاچ بزنم، یعنی مثل اولی، و جمله وصفیمو بیارم این ته بچسبونم. خب تو جمله وصفیم الان معلممون اونا رو پیشنهاد داد. آهان، این دمه برمیگرده به سامبوکس. اونها رو پیشنهاد داد، کدوم ها رو؟ اون سامبوکس. پس اون باید حذف بشه. ببین حذف تو همش اتفاق میفته ها. حالا یه جاهایی مثل اولی اسم خط میخوره، یه جاهایی ضمیر خط میخوره. خب دمی که دارم حذف میکنم به بوکس برمیگرده. خب غیر آدمه، واسه غیر آدم خیلی داستان نداشتیم. اگر اون اسم یا ضمیر حذف شده غیر آدم بود باید ویچ استفاده میکردیم. خیلی خوب، پس همه چی اوکی شد. میشه We bought some books. یه موقع خنگبازی در نیاری، بگی خب چون از اینجا حذفش کردم ضمیر موصولی رو بذارم اینجا. نه آقا، ضمیر موصولی همیشه جاش ابتدای جمله وصفیه، مثل موصولات عربی الذین و الذی و التی و اینها اول جمله وصفیه. این که چی رو از کجا حذف کردیم و چه کارهای قبلش انجام دادیم مهم نیست، مهم اینه که همیشه باید موصول اول جمله وصفی بشینه، مثل پیچ و مهره باید این اول کار بشینه که این دوتا جمله رو به هم وصل کنه. پس می شود which. حالا الباقی آنچه که از جمله وصفیمون مونده، حذف مصفاش هم انجام دادیم، میشه which our teacher suggested. الان جمله وصفی دوباره این دفعه رفت به اون ته چسبید. جمله وصفی میتونه ته باشه، میتونه وسط باشه، باید به جای مناسبش بچسبونیش. الان اینجا چون داره در مورد دمن توضیح میده بغل دمنه، اینجا در مورد مکانیک توضیح میده بغل مکانیک،
اینجا در مورد سامبوکس توضیح میده، بغل سامبوکس. بریم. جای این مدلی واسط نمیگن، قشنگ گوش بده یاد بگیریم. The students talk to the teacher. دانش آموزا داشتن صحبت میکردن یا دانش آموزا صحبت میکردن با معلم. جان met him before. جان قبلا او رو ملاقات کرده بود. خب معلومه دیگه، این جمله داره در مورد the teacher صحبت میکنه. خب در مورد the teacher صحبت میکنه، قاچمون پس میفته کجا؟ قاچمون میفته دوباره ته. شرطی نشی فکر کنی همیشه ته ها. ببین اینجا این وسطه، این اشتباه رایج امتحان نهاییه که بچه ها اینو درست میکنن، آرایش میکنن، اوکیش میکنن، زرت میچسبونن ته جمله اول. ممکنه ته باشه، ممکنه وسط باشه، باید بغل اون اسمه بچسبونیش. پس حالا تو این یکی هم از قضا میاد ته میشینه. برم سراغ کاروبار حذفم. جان مت هیم. آهان، این هیمه بر میگرده به اون بابا، به اون معلمه. پس ببین مرحله حذف تو همش هست. تو چهار، تو سه، تو دو ضمیر بود که حذف شد، تو یک خود اون اسم تکرار شده بود که حذف شد. پس می شود آن هیمو حذف کردیم. الان این حذفت آدمه، the teacher، و met him بعد از فعل تپ مفعول او را ملاقات کرد. بذار ببینیم، آدمه و مفعول، یعنی یا هم یا هو که گفتیم اینجوری بنویسیمش خیلی حرفه‌ایه. پس میشه the students talked to the teacher. خب جناب موصولمون این شکلی شد، یعنی به جای اینکه هم هو بنویسم اسلش بذارم هم بنویسم، این شکلی می نویسمش. مصحح هم خیلی خوشش میاد. جان مت بیفور، دیگه هیمو نمیاریم، هیمو حذف کردیم. جان نمیشه، چرا ایشالله میشه؟ جان مت بیفور. الان جناب جمله وصفی این است. که در مورد the teacher صحبت کرد. این الگوش. باز باره هزارمین بار دارم میگم، فکر نکنی همه جا باید این جمله وصفی رو بچسبونی اون تا. یه موقع ممکنه وسط باشه، بستگی داره که این جمله وصفی کدوم اسم جمله اصلی، جمله اول رو توضیح میده. و پنجمی رو حل کنیم که دیگه این قشنگ جا بیفته وسط. میگه she watched the DVD. Her father bought it. پدرش خریده بود. در مورد پدر، نه آها، ایت در مورد این دیویدی هست. این جمله داره اینو توضیح میده. خب پس باز قاچمون میفته این ته. این ایراد به کتابتون وارده دیگه. این مثال زدنشو باید تو این تمرین جوری میکرد که آقا از 5 تا 4 تاش جمله وصفی اون ته نیفته که دانش آموز به این سوء تفاهم دوچار بشه، که نه پس باید اون ته بذاریم. دو تا دونش و سه تا دونش و لاغلی جوری میکردی جمله وصفی اون وسط بیفته. چه کاری آخه؟
باز این باید بیاد این ته، ولی باز میگم لزوما جاشون ته نیست به قرآن. بریم مرحله حذف. پدرش آن را خرید. خب این دقیقا به اون اسمه برمیگرده دیگه. مرحله حذف مرحله خاصیه، حذف کردن آن اسم یا ضمیر معادلش از جمله وصفی. آن یعنی کدام اسم؟ اونی که جمله اصلی دارتش و جمله وصفی میخواد توضیحش بده. خب ایت غیر انسانه، پمیشه ویچ، پمیشه تا اینجاری که باید بنویسیم کل جمله اصلیمونو. باز میگم این مثالش اون تا افتاده. دیویدی خب ضمیر موصولیمون هم که غیر انسان قاعدتا میشه ویچ دیگه، ویچ هر فادر، هر فادر بوت و دیگر هیچ. ویچ هر فادر بوت. اون ایته حذف شده. این تمرین تو امتحانتون حتما خواهد اومد. همه رو واسه دونه دونه حل کردم، علامت زدم، قشنگ ببینی تمرین صفحه 35 کتاب کاره. اینجام دستورالعمل و الگوریتم پاسخگوییشو خیلی خوشگل و تمیز تو 4 مرحله واسه نوشتم. اینو مسلط شو حتما بتونی نمره خوب تو این قسمت بگیری. میگم 2 نمره شو از 3 نمره داشته باشه تو امتحان. بذار ببینیم سوال داره کسی. سوالی نیست. نه دیگه سوالی نیست. بریم ادامه کار. ببینیم دیگه چی داریم. آها اینم باز امتحانیه. با توجه به اینکه درس سم یه چیزایی حذف شده، اینم باید 100% تو امتحان سوال داشته باشه. میگه جملات زیر رو کامل کنید، جملات شرطی زیر رو کامل کنید. شرطی نوع 2 که ما بهش گفتیم شرطی خیال، خیالی در لحظه حال. که ساختارش این بود دیگه، شرطی خیال جمله شرط، یعنی if clause‌مون گذشته ساده بود جواب یا جزای شرط، یعنی اونی که if سرش نیست، would شایدم، could شایدم، might، ولی تو امتحان برای شما فکر کنم فقط would بده، به علاوه فعل ساده که بهش میگن آینده در گذشته ساده. این ساختارش. پس به تو هر جا شرطی داد ببین if سر کدومه. اونی که if بهش چسبیده باید گذشته ساده بذاری، اون یکی رو باید would و could و might به کار ببری که تو امتحان فقط همینو به کار ببرید. قاعدتا دوتای دیگر رو نمیده بهت، یعنی اصلا نمیخواد جمله رو بخونی.
اونی که به ایف نزدیکه، ایف سر چسبیده، گذشته ساده، گذشته ساده رو میشه، الان قیافش رو میشناسین دیگه، تو جزوتون صفحه 10 جدولش رو داریم. مثبتش میشه قسمت دوم فعل، یعنی مثلا گو قسمت دومش went، سی قسمت دومش سا. بی قاعده ها این شکلی هم، با قاعده هم که اف سی هن ایدی میگیرن، ببخشین قاعده دارن ایدی میگیرن. منفیش چه شکلیه؟ اینم ایشالله میدونید حتما، ولی برای خودم میخوام بنویسم. دیدنت به علاوه فعل ساده، یعنی مثلا went منفیش میشه didn't go، نه didn't went. saw منفیش میشه didn't see. اینم که واسه منفی کردن یه نات میاد اینجا. ببین دارم در حد گروه سنی الف و همزه توضیح میدم که دیگه تو امتحان سوتی های این چنینی نداشته باشین. خب میتونی بخونی، میتونی اصلا نخونی، مدلی که گفتم جواب بدی. الان اینجا ایف داره، الان اینجا ایف داره، پس این میشه جمله شرط. اونی که ایف سرشه باید گذشته ساده باشه فعلش. خب همون فعل هم هست که مثال زدم. الان گو میشه went، طبیعتا اون یکی باید با would باشه، خودش هم ناتو گذاشته، میشه would not be. تمام، ساخته شد. میتونستی جمله رو هم بخونی پرش کنی، نخونی هم طوری نیست. میگه من میدونم تو این روزها زود به رخت خواب نمیری، اگر زودتر میخوابیدی خسته نبودی این روزها. یعنی تو این روزها، تو این ایام که امروزم جزئشه، خیالی در لحظه حاله. یا اگر زودتر میخوابیدی یا بخوابی خسته نبودی. بعدی رو اینجا ایف دارم، پس اون جمله که نزدیک ایفه باید گذشته ساده باشه. هف گذشته سادهش میشه هد. اونورم باید یه وود بیاد، همونی که تو پرانتزه بیاد بیرون، فعل ساده. میگه if I had one، اگه یه دونه داشتم، I would use an online dictionary. میگه گوشی هوشمند ندارم، اگه داشتم از دیکشنری آنلاین استفاده میکرد. میتونی بخونی معنی کنی، میتونی نخوندم جواب بدی. بعدی باز ایفه اینجاست. پس گذشته ساده، این ورم وود با همونی که تو پرانتزه، یعنی تو پرانتزیه دیگه دست نمیخوره. learn میتونستی هم معنی کنی. میگه اون دوست داره فرانسه یاد بگیره، but cannot spend time practicing it، اما وقت تمرین کردنشو نداره. یه نکته بی ربط به این مبحث اینجا دوست دارم یادآوری کنم. یادته میگفتیم از طرف دوم but and or میتونیم فاعل رو حذف کنیم؟ چقدر خوشگل یواشکی تو این تمرین هی رو حذف کرده. حذفیات رو خوب یاد بگیرین. در واقع بوده he likes to learn French but he cannot spend time practicing it. دقیقا اینو حذفش کرده. ربطی به این مبحث نداشت، کلی گفتم برای کنکورمون، جلسه پیشم اشاره کردیم بهش. خیلی خوب، اینم از این.
بریم تو بعدی. آهان، اینجا اومده ایف رو جا به جا کرده. شرطی نشی همیشه اولی رو گذشته ساده بذاری دومی رو وود. ببین ایفت کجاست، ببین ایفت کجاست. الان این دفعه ایف اینجاست، پس جمله بلافاصله بعد ایف میشه گذشته ساده. نه این طرف میشه وود و اون فعل تو پرانتز. We want to help you, but we do not have enough information. یه چیز دیگه، این دفعه وی رو حذف نکرده، پس حذف اجبار نیست، اختیاریه. اینجا حذف کرده، اینجا حذف نکرده. دلایلی داره که حالا چرا حذف نکرده، دیگه دلایلش مهم نیست، فرق خوب و بهتر و این هاست، ولی تو اینجوری بذار تو ذهنت، حذف اختیاریه. الان میگه ما میخوایم به تو کمک کنیم ولی اطلاعات کافی نداریم. ما کمکت میکردیم اگر میدونستیم چطور. No, how. میدونستیم چطور. تو بعدی دوباره ایفشین وسط اومده، پس این میشه I got a good job. این ورم I would earn a lot of money. میگه من شغل خوبی ندارم و اینجا حذف شده، نمیتونم پول کافی به دست بیارم. حالا داره میگه اگر شغل خوبی داشتم پول کافی به دست میآوردم، یا پول کافی به دست میآوردم اگه شغل خوبی داشتم. اوکی، این هم از این مدل سوال که جای اومدنش تو امتحان هست و فکر کنم اینم دو نمره داشته باشه. سوال کنم همتون درگیر امتحان دیگه ای هستین، کلن سر کلتون پیدا نیست. Complete the following sentence. نه این چیز خاصی برای امتحانت نداره. چرا اینجا اینجوری شد؟ این تمرینم به خاطر جاگیر بودنش تو امتحان بهتون نمیدن. میگه پاراگراف زیر رو اسکن کنید، هایلایت کنید سه تا حقیقت مشخص. این در واقع منظورش همون جریان تاپیک سنتنسه. آها، واسه اینا حتما تمرینی تاپیک سنتنس بسازید. چه بسا اون تاپیک سنتنسی که تو امتحان بهت میده بنویسی
یکی از همین 5 تا باشه. این تمرین صفحه چنده؟ تمرین صفحه 41. حتما تمرین شود. یادتونه تاپیک سنتنس نوشتن رو یادتون دادم که چی کار بکنید. تاپیک سنتنس نوشتن رو یادتون دادم که چی کار بکنید. واسه همون تاپیک سنتنس نوشتنه اینها رو حتما تمرین داشته باشید. صفحه 41 بود. تو کتاب کار درس 3 که خب درس 3 یه جاهایش هم حذف شده، قاعدتا نباید سراغ تمرینات کتاب کارش بره بچه ها، چون اکثر تمرینات کتاب کار درس 3 میفته تو قسمت های حذفی. چیکتر نمیشه. حالا یه نگاه بندازیم بهش برای احتیاط. بعیده میگم نباید بره. تا اینجاهاشو باید به تو بده. از کتاب کار تو درس 3 باید تا ریدینگشو به تو بده. جلوتر رفتنش دیگه نامردیه دیگه، خودش صحبت از حذف کرده. ریدینگش همچین کم نیستا. یعنی کلی حرف کنکوری داره. امتحان که جای خود، این چرا دیگه نمیره بالا؟ چرا هنگ کرد؟ نرفت. نه بعیده. اگر بخواد بده فقط این تمرین. هی بزرگتر و بزرگتر میشه. که صفحه 50. تمرین بی صفحه 50. دیگه از این جلوتر نباید تو کتاب کارتون بره. یعنی تمرین بعدیشو که ضرب المثل است نباید بهت بده، ولی اینو میتونه بده که قبلا هم با هم نمونهشو حل کردیم. اینو میتونه بده. خب این از کتاب کارتون. کتاب درسی، من اول به کتاب کار پرداختم چون بعضیاتون که حالا غیر حضوری بودین که من بارها گفتم، بعضیاتون که مدرسه میرین قشنگ به کتاب کار بیمهری میشه، اصلا اهمیت داده نمیشه. روی این حساب من گفتم اینجا از کتاب درسی در وهله دوم صحبت کنیم، چون اونو همتون میرید میشینید میخونید. کتاب کاره که دیده نمیشه. تو کتاب درسیتون یه خورده حجم فایلش زیاده. ببینید شبیه این تمرین رو بعضی از شهرها پیشنهاد داده بودن که به تو 3-4 تا عکس بدن زیرش چند تا جمله
که اینا رو به هم وصل کنیم. معمولا اول همه درساتون دارید. پس این تمرین حل شود میتونه تو امتحانت سوال داشته باشه. 3 تا 4 تا عکسون بالا بده، زیرش یه سری جمله بگی، آقا شماره بذار. خیلی تمرین گلابیه، ولی واسه اطمینان حتما اینو حل بفرمایید. سوالی نیست؟ نه. دیگه تو این صفحه خبری نیست. دیگه لازم به توضیح نیست که آقا مکالمه و ریدینگ هر درس رو باید حسابی بخونی. مکالمه و ریدینگ هر درس رو قشنگ باید بشینی بخونی. در اینه که جمله هاش ساده است میتونه تو امتحانتون سوال بیاد ازش. آها، او یارو جا خالی ها بود که بهت میداد، میتونه عین این جملات کتاب درسی باشه. یا اینا که عکس داره، یا این read and practice ها، این مثال ها که تو همه درساتون هم دارین، تو هر ستاش میتونه تو اون بخش جایگذاری کلمات تو جمله ازش سوال بیاد. تعاریفش یعنی اینا، میتونه تو اون بخش دو ستونی ها ازش سوال بیاد. تو اون بخش دو ستونی ها ازش سوال بیاد. این هم که خب ریدینگه دیگه. ریدینگ از حرامن شمسه که توضیح دادنش تکرار مکررات. آها، تو صفحه 26، صفحه 26 حتما این تمرین C حل شود. دستگرمی واسه پیدا کردن مرجع ضمیر. احتمالا 1 یا 2 نمره امتحانه تو ریدینگت ضمیر میده، میگه مرجعش رو پیدا کن. اینو حتما حل کنید، حتما اینو حل کنید. این صفحه چیز خاصی نداره، ولی آها اینو با هم حل کردیم دیگه. صفحه چنده؟ 28. این تمرین هم حل کنید. حل شود. میتونه تو امتحانت اون جمله هایی که معلوم میده مجهول کنی، میتونه عیناً این تمرینه باشه. جملات حسابی مرور شود. به تو جمله معلوم خواهد داد مجهولش کنی، میتونه عیناً همین جمله ها رو بده، یا به هم ریختش کنه همینا رو بده. مجهول کردن رو ببینی. این تمرین مال صفحه 30 کتابتونه. حل شود. اینو یه بار سر کلاس با هم حل کردیم این تمرینو، ولی شما هم حلش کنید. این مثال ها مرور شود. ما تک کوئسشنو در حد تیم ملی با هم کار کردیم، اصلا توی امتحان نهاییتون تو اون بازی یا اون حد و حدود نمیره. همینایی که اینجا آورده رو باش کار کن، در همین حد را بیفتی. خب اینا هم که مکالمه هاست، فایل صوتی ها اینا رو داری همراها. این هم بازیه،
اند و او رو ایناست که با هم صحبت رو کردیم. بذار ببینم دیگه تو درس یک چی داریم. آها، صفحه 37 این تمرین حتما حل شود. چیز خاصی نیست، همون جملات اوروسوه. با اوروسو جمله ها رو به هم وصل کنید. میتونه این همینا رو بهت بده تو امتحان. دیگه تمرین 30 تو صفحه 38، این که حتما تو امتحان شبیهش میاد، چه بسا عین جمله های این تمرین بیاد حل شود. دیگه از این لقمه رو نمیشه کاملتر گرفت داد به یه نفر واسه امتحانش. اینجا دیگه چیزی نداریم تو درس دو. خب طبیعتاً مکالمه مهمه. ببین تو هر درس شما یه صفحه اینجوری دارید. این الان مثلا صفحه چنده؟ صفحه 51 مال درس دوه. هم خود اینها میتونه به شکل دو ستونی بیاد، اینها رو به شکل دو ستونی مطرح کنه تو اون تعریفی ها، هم ممکنه مثالای زیرشو بیاد اونجایی که لغت میده جای گذاری کنید، اینا رو تو اون مثالا بهت بده. قشنگ کار کنید باش. تو ادامش ریدینگو داریم، دیگه چیز خاصی نیست. آها، این همینیه که امروز با هم کار کردیم، جمله ها رو یکی کردن. مرور شود، یهو میبینی همین مثال ها رو بهت داد، کاربرد هو. ببین اون هومی که بهت گفتم و اونی که هم هو هم هوم، اینجوری بنویس ویچو. اینا رو قشنگ مرور کن، روش کار کن. دیگه صفحه بعدم ادامه شه. ببین اینا هم ادامه همونه. آها، صفحه 59، صفحه 59 گفته هویاویچ، هویاویچ، همه جا هویاویچ. فقط کافی آدم غیر آدمش رو تعیین کنی. اینم مرور شود برای امتحان، میتونه جمله های امتحانت عیناً شبیه همینا باشه. پس اینم یه حرکتی بزنین روش. اینم شرطی بود که جمله هاشو با هم کار کردیم. اونایی که بغل ایفه، بغل ایف نگاه کن، بغل ایف گذشته ساده، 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 بغل ایف گذشته ساده. فقط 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 ما باید حالت عادی بگیم my mother was، ولی بهتره که کلن به جای was تو شرطی بگیم were. باید بگیم منطقا I was، ولی بهتره به جای was بگیم were. میتونه این نکته رو تو امتحان بابتش یه نمره بذاره، نیم نمره بذاره. تو حالت عادی میگی my mother was فلان بیسار، ولی تو شرطی بهتره بگی my mother were. میگی I was فلان، ولی بهتره تو شرطی بگی I were. پس این جملات هم مرور شود. ما اینا رو تمریناشو با هم انجام دادیم، فقط دارم میگم ممکنه عیناً جملات امتحان چیا باش. خب اینم از این دیگهش که مکالمه است، چیز خاصی نیست.
اینو خیلی ها دوستش دارن. درس سه، دست و بالش هم بسته است دیگه. میگه تمرینه دو تا تیکه است. میگه اول اینا رو وصل کن به این که چی به چیه، بعد این جملات رو با این کلمه ها پر کن. حتما حل شود، چون تو درس سه گستره انتخاب سوالش بسته است، یه قسمتایش حذف شده. بخواد جاییشو سوال بده، اینا تو اولویت دیگه. تمرین صفحه 73. این خیلی دست و پاگیره، ولی اینم حلش مستحبه. اینم بد نیست، ضرری نداره که یه حلی روش بزنید. گر کدوم این جمله ها مربوط به کدوم یکی از این فضا هاست. ریدینگش هم مکالمش هم که مکالمه است دیگه، میخونید. باز از این بازی تعریفی ها که این کنارش گل و بلبل کشیده، صفحش معلوم نبود. صفحه 79. باز ببین این میتونه تعریفش باشه، تو قسمت دو ستونی ها بدن، میتونه این جمله رو جا خالی بده، ورایتی رو توش، بعد تو انتخاب کنی. اینا چیزاییه که ما باید حواسمون باشه، بلد باشیم. سوال بذارینم دارید. نه سوالی ندارین. خب این کلیت کار بود. من تو این دو سه روز توی اون کانال خودمونم فایلای PDF، فایلای تصویری، فایلای صوتی برای امتحان نهاییتون میذارم. منتها سعی میکنم هم امتحان توش لحاظ بشه، هم اگر جایش میشه حرف رو از قالب امتحان کنکوریش هم کرد، کنکوریش هم بگم که نتیجه خوب ایشالله بگیری. خسته نباشین، ایشالله زودتری امتحانام تموم بشه، دوباره کلن برگردید تو کانال کنکور. حالا درسته زبان تا حد زیادی امتحان نهایی و کنکور شبیه همه، ولی یه سری درس ها واقعا اینجوری نیست و الان حس خوبی ندارید که ای بابا دارم کار بیفایده انجام میدم. ولی خب به فال نیک بگیرین، به هر حال شاید اون خوندن امتحانیه تو زبان که خیلی تاثیر داره برای کنکور، تو بقیه درس هم بی تاثیر نباشه. و به این قضیه نگاه کنید که آرزوی شماها برعکس همه کنکوری های سالهای دیگه برآورده شده، کنکوری و 50-60 روز افتاده عقب. این خیلی به دردتون خواهد خورد. خسته نباشید. بعثت اسطوره کنکور ایران 48 هفته